رفیق یه چند تا جمله میخوام درباره ملنگا و لوتیا بگم، تو کفشو نوش کن، حسود و مخبر خفشو گوش کن. روزگارم گشته سیاه از گردش چرخ دورنگ، لاتوماتم کرده استعمال بنگ. بس که خوردم دوغ حسرت زدم لب بر سیگاری، حالتم گشته پریشان و سرم گردیده منگ منگ. رفیق گوش کن تا بگویم برای شمعی از اسرار بنگ. با خدا روز جمعه بود رفته بودم کلبه درویش بلنگ. از کلبه که آمدم بیرون حواسم پرت شد و افتادم تو چاهی، ز دستم بشکست و از پا شدم لنگ. دیدم لوتی نشسته و لات نمایی خشیشت را روشن میکند. منم گفتم چرس لوتیان را کونیان روشن کنند. اونم به خودش گرفت و گفت جور کونیان را لوتیان کشند. چرس ما چرس مزاره، نعشه و چلیمش رو هزاره. وای از این زمانه بی بنگ و تریاک پرست، خوشا به حال آن برادر افغان چوچک پرست. آخه چگونه نعشه شوم با یک سر حبیب، خودم ساقی شدم.